کسی که ازدواج با یه خانم میکنه که اون خانم پسر داره، حالا پسر بزرگم داره، این پسر اگر زن گرفت دختر پیدا کرد، این دخترای این پسر با این شوهر که شوهر مادرشونه محرمه. این دلیلش هم تنها اجماعه که این محرمه، اگر نه قرآن فرموده و ربائه بکن، یعنی دخترهای خود این زن، نه دخترهای پسر این زن. دلیلش اجماع، مخالفم ظاهرا نداره. و اما خود این پسره با هیچ کی محرم نمیشه. اگه دختر بود به جای پسر، محرم بود با خود این شوهره که شوهر مادرشونه. اما پسره نه محرمه با اون زن دیگه این شوهر، اگه زن دیگه داره،